چشمتون خیلی روشن که سمی صحیح و سالم پیدا شد. این همش لطف خداوند بود. بدون شک لطف کرده. شما میدونی که من همه شب و اصلا نتونستم بخوابم. همش سر سجاده بودم و پیش خدا دعا میکردم که سمی صحیح و سالم دوباره به خونه برگرده. میدونی من خودم مثل یتیما بزرگ شدم. برای همین ناراحتی بچه‌ها رو نمیتونم ببینم. همین که زیبا بهم گفت سمی پیدا شده میخواستم همون لحظه بیام اما بعدش فکر کردم همه روز شما هم خسته شدین و باید استراحت کنین. حالا بگین این گل پسر ما کجاست؟ حالش خوبه؟ من میتونم ببینمش؟ اون کجاست؟ من میخوام اونو ببینمش. اون داخل اتاقه. اونجاست؟ سمی؟ چی شد آبجی؟ چرا نگران به نظر میرسی؟ حالا اون برادرت هم برگشته، پس دیگه مشکل چیه؟ چیزی نیست. یاد مامان افتادم آبده. تو یادته مامان چطوری ما رو سر صبح بیدار میکرد؟ ما برای اذیت کردنش بالش رو روی گوشمون میذاشتیم، بیدار نمیشدیم. حالا امروز با یه صدای کوچیک بیدار میشیم. میدونی آبجی، گاهی آرزو میکنم کاش مامان بیشتر کنارمون میموند. وقتی فکر میکنم چی داره خوب پیش میره یه اتفاق بد میفته. منم از همین میترسم آبده، که نکنه خاطرات مامان از این خونه پاک بشه. من نمیذارم همچین اتفاقی بیفته. اینجا خونه ی مامانمونه و همچنین ما. آقا ابرار، من سمیع رو معاینه میکنم ببینم جایش زخمی نشده، خدایی نکرده صدمه‌ای ندیده باشه. به هر حال من اینجام و نیازی نیست که شما نگران باشید.